دوستای گل السلام علیکم. یه وقت ما در حیدرآباد رسیدم تقریبا به حیدرآباد هایوی یک کلان هتل میزی برای چای تا شدیم. شما هم توق کنین یه هتل تاجدار بچه مششته اینجی که از ما قاطیه و روی دیگه حیدرآباد است. حالی نفر مایا بس که از اون رایی موشی بسیار خوب سفر شدی چه حیدرآباد بسیار خوب موسم هم است. آور توغ میتنین بسیار زبردست آور اینجا یک ریزه اشتابی تاکسی های رکشا میسته یا ونو هایس گاڑی ها میسته یا اندرون سند میچلا این یه هتل رم شما نظارش کنین نوامی الفلا رستورانت دبله حیدرآباد هایوی است. کراچی زیاد گرم بود، حیدرآباد چیزی بهتر است. از خاطر یاور و وقت کم بارش هم کدک بسیار زبردست موسم جور شده. گرمی محسوس نمونی دیگه، رخت نمونه انسان درو. به نسبت کراچی در حیدرآباد خطر دزدی کم است. تو خاطر ما د لیرانه موبایل خبر کده درو ویدیو جوړوم. کراچی اگر انسان قصدیر موبایل شی تر گور باشد اور ویدیو جوړ کنه د اندازې اسمه کې موبایل شي د جیب شي نه ممنه بخیالم یا د دیس شي نه ممنه اور خوندش خوندش مبره یک یادگار سفر است که تاجدار رضا خوب سفر شد. 3-4 روز در کراچی شیشلی گرمی هم است. البته در نسبت کراچی اینجا خوب موسم. حیدرآباد زبردست موسم است. ابرآلود موسم تو کنین خوب زبردست. از ما مردم آذرا در کویته که است اونجا علاقه مو ریزه بسیار زیاد دیگه. هر آدم مو که است دیق میره در اونجا تقریبا در حساب ماهرین نفسیات که است در علاقه ریزه زندگی کردنی والا مردم که است نفسیاتی مسائل را شکار شموشه. برای آذره کویته لازم است که اونا سال یک دفعه دو دفعه برشونه در دیگه علاقه پاکستان بورا فرش شونه اور دنیا را بینگرنه. موز بس که در دو علاقه بن منده خیال منی پاکستان و نمو دو علاقه علمدار روڈ ازارا ٹاؤن خیال منی پاکستان و نمو قصص نه که پاکستان بسیار کلان است، بسیار خوب جاگاه داره. بالخصوص همو جوانای مو که بیزنس شوقین است، کاروبار یاد داره اونا باید که دزی کتا شارع قدم بیلن اینجی باید قسمت آزمایی کنه اور اگر سرمایه داره خلا خوب استن بن نمومنه. بسیار کلان شارع است، بسیار کلان. یک دنیا هر شهر زی سند هر شهر پنجاب یک علایده دنیا است. معاصر مردم باید که برای تعلیم
از کویتا برشونی دمزی سند و پنجاب بایی برای کاروبار از کویتا برشوده د سند و پنجاب بایی اینی هوٹل که است از یگو پشتون برادری از کویتا والایا बारवालाइश मम्मी तक गुफ्त कि हमारे सेठ जो है कोयटा का रहने वाला बायद मो मम्मी तर हिम्मत कनी हर जाई बुरशुनी कसा है कि कारोबार होटलिंग याद रहो ना होटलिंग का ना कसा है कि दिगा कारा याद रहो ना दजु कारोबारात इस पिन नजर इशारा हम मुनाफे से ज़्यादा हम शार कलान अस्ता हम जायदाद अर्जान अस्ता हम किराया अर्जान अस्ता द हर हिसाब این جاگه برای جوانای مو برای قوم مو برای مردم مو فایده مند است از کویتا کده بسیار تشکر ویدیو رو توخ کدین چینل مرا لایک کنین سبسکرایب کنین کامیابی از ما کامیابی شماست خداحافظ دوستا باز دیگه ویدیو ملاقات مونی خداحافظ پروردگار شما را صحت و سلامتی و خوشحالی عطا کنه تشکر